این روزها در یوتیوب محتوای زیادی رو میبینیم که موضوع اونها دیته، اکس دیت، اسپید دیت، کوفت دیت و هر چی که به هر حال تولید میشه در رابطه با دیت. در کل میخوایم بررسی بکنیم ببینیم اثر اینجور برنامه ها بر روان و متعاقباً بر اختلال نعوذ و روابط جنسی چه تأثیری میذاره و اینکه شاید اصلا خیلیاتون در مخیلتون نگنجه که چه تأثیراتی میتونه بذاره و حتی روی این موارد میتونه تأثیر داشته باشه. پس اگر دوست دارید بدونید با روانتون و با سیستم جنسی خودتون با دیدن این برنامه ها چه میکنید و حتی فواید این برنامه ها رو بدونید، تا انتهای ویدیو همراه من باشید. سلام عرض میکنم، من هم پوری هستم و خیلی خوشحالم که بار دیگر افتخار حضور در برابر دیدگان پرمهر و پرمحبت شما عزیزان دلم رو دارم. هر هفته در این چنل ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری ها خواهیم داشت. اگر به این موضوعات علاقه دارید حتما چنل رو سابسکرایب بکنید، زنگوله کنار سابسکرایب رو هم روی حالت حال قرار بدید، لایک، کامنت و شیر یادتون نره. همچنین اگر به واسطه دکمه تانکس کمکی به این چنل بشه، مستقیما از طرف شما به واسطه گریه من به سازمان‌های خیریه‌ای که کمک پزشکی میرسونند اهدا خواهد شد. میپردازیم به موضوع ویدیوی امروز. خب ببینید، اول بیاید این مسئله رو بیشتر بشکافیم. تأثیرات روانی و اضطراب‌های اجتماعی که این برنامه‌ها دارن چیه؟ یکی از بزرگترین اثرات منفی که این برنامه‌ها میتونن داشته باشن افزایش اضطراب اجتماعی و اضطراب عملکرد در مواجهه با افراد جدیده. این نوع برنامه‌ها به طور خاص ممکنه به دلایلی که میگم بهتون اضطراب‌های روانی ایجاد بکنن. اولیش اضطراب از قضاوت شدنه. در این برنامه‌ها معمولاً افراد باید در مدت زمان کمی خودشون رو معرفی بکنن و احساس کنن که از طرف سمت مقابلشون قضاوت میشن. این فشار میتونه اضطراب رو افزایش بده، به ویژه در افرادی که دارای اضطراب اجتماعی هستن و حتی افرادی که دارن اون برنامه رو نگاه میکنند. افزایش احساس ناکافی بودن رو که احتمالاً خیلی هاتون حس کردید. کسانی که در این برنامه‌ها شرکت میکنن ممکنه در صورت نارضایتی طرف مقابل از خودشون احساس ناامیدی یا عدم پذیرش بکنند که این احساس رو مستقیما به بیننده منتقل میکنن. این احساسات میتونه اعتماد به نفس اونها رو کاهش بده و به مشکلات روانی مثل افسردگی و اضطراب دامن بزنه. ترس از رد شدن و آسیب دیدن عاطفی رو در هر دو جنسیت پسر و دختر ایجاد میکنه. ترس از رد شدن یا عدم جلب توجه طرف مقابل میتونه به اختلالات روانی مثل افسردگی، اضطراب و حتی عملکرد جنسی در زندگی واقعی منجر بشه. اما تأثیری که داره بر روابط جنسی و اختلال نعوذ، این برنامه‌ها نه تنها بر جنبه‌های روانی تأثیر دارن بلکه میتونن به طور مستقیم بر مشکلات جنسی و نعوذ هم تأثیر بذارن. میگید نه؟ در ادامه با من همراه باشید. در برنامه‌های دیت افراد باید در مدت زمان کوتاهی خودشونو به نمایش بذارن. این میتونه فشار زیادی به افراد وارد بکنه، به ویژه در مردان که ممکنه دچار اضطراب عملکرد جنسی بشن. اضطراب‌های ناشی از محک خوردن در چنین موقعیت‌هایی میتونن به مشکلات نعوذ و حتی انزال زودرس هم برسند و این مشکلات رو پیدا بکنن. اما مشکل بعدی ناتوانی در ایجاد ارتباط عاطفی. در برنامه‌هایی که افراد باید در مدت زمان کوتاهی ارتباط برقرار کنن، ممکنه فرصت کافی برای ایجاد یک رابطه عاطفی واقعی وجود نداشته باشه. اینو روابط کوتاه مدت و سطحی میتونه موجب احساس بی‌ثباتی عاطفی بشه که در نتیجه بر عملکرد جنسی تأثیر منفی بذاره. و اما انتظارات غیر واقعی که در این برنامه‌ها افراد ممکن انتظارات نادرستی از روابط جنسی و احساسی داشته باشن و این انتظارات رو به بیننده منتقل بکنن، جوری منتقل بکنن که بیننده حس کنه این انتظارات درسته و میتونه منجر به ناامیدی و مشکلاتی مثل ناامیدی جنسی بشه و عدم رضایت در روابط جنسی رو میتونه به دنبال داشته باشه. اما یه سری تأثیرات بلند مدت بر روان و روابط بلند مدت هم دارن. یکی از مشکلات عمده‌ای که ممکنه در این نوع برنامه‌ها وجود داشته باشه سطحی بودن روابط. در این برنامه‌ها به دلیل محدود بودن زمان آشنایی افراد ممکنه نتونن به عمق شخصیت همدیگه پی ببرند و تنها از روی ظاهر و برخی از ویژگی‌های ابتدایی قضاوت بکنن. میتونن رابطه‌های سطحی داشته باشند و
عدم رضایت رو از اون رابطه داشته باشن. این برنامه‌ها ممکنه باعث بشن که افراد به دنبال رابطه‌های سطحی و ناپایدار برند که در دراز مدت میتونه به احساس تنهایی و بی‌اعتمادی منجر بشه و رابطه‌های کوتاه مدت و بی‌ثبات رو به دنبال داشته باشه. اگر فردی از چنین برنامه‌هایی برای پیدا کردن شریک زندگی استفاده بکنه، احتمالاً با یک سری روابط کوتاه مدت و بی‌ثبات روبرو میشه که میتونه به احساس نارضایتی عاطفی و کاهش اعتماد به نفس منجر بشه. اما تأثیر بر عزت نفس و مورد پذیرش بودن یکی دیگر از جنبه‌های روانی این برنامه هاست. تأثیراتی که ممکنه بر عزت نفس و پذیرش افراد در واقع تأثیر داشته باشه. در این برنامه ها افراد باید در مدت زمان محدود خودشون رو معرفی بکنن و ممکنه که با تصاویر بدنی یا تصاویر ذهنی دیگران قضاوت و مقایسه بشن. این مقایسه ها میتونه باعث ایجاد احساسات منفی در مورد بدن یا ظاهر افراد بشه که میتونه افزایش اضطراب جسمی رو به دنبال بیاره. افرادی که دچار اضطراب بدن هستن ممکنه که در این برنامه‌ها به دلیل مقایسه مداوم خودشون با دیگران احساس شرم یا عدم کفایت بکنن و یا مقایسه های سطحی که در این نوع برنامه‌ها به وفور داریم که بیشتر از روابط عمیق‌تر مطرح میشن، میتونن به افرادی که از نظر روانی حساس هستن آسیب‌هایی رو بزنن. اما خب نکات مثبتی هم داره در صورتی که به درستی استفاده بشن. اگرچه این برنامه‌ها میتونن مشکلاتی ایجاد بکنن، اما اگر به درستی و با هدفهای سالم استفاده بشن میتونن اثرات مثبتی هم داشته باشن. تقویت اعتماد به نفس اجتماعی رو میتونن داشته باشن برای افرادی که دچار خجالت اجتماعی هستن. چه این برنامه‌هایی میتونه به بهبود مهارت‌های ارتباطی و اعتماد به نفس اجتماعیشون کمک بکنه و فرصتی باشه برای ارتباطات جدید. برخی از افراد ممکنه که از این برنامه‌ها برای یافتن شریک زندگیشون یا حتی دوستان جدید استفاده بکنن که میتونه به بهبود وضعیت روانی اونها کمک بکنه. برنامه‌های دیتی که در یوتیوب وجود داره در کل میتونه تأثیرات متناقضی رو بر روان و مشکلات جنسی داشته باشه. اگرچه این برنامه‌ها میتونن موجب اضطراب اجتماعی، اختلال در روابط جنسی و انتظارات غیر واقعی حالا مالی و ظاهری بشن، اما در صورتی که به درستی و با هدفهای سالم استفاده بشن میتونن فرصتی برای تقویت مهارت‌های اجتماعی و ارتباطات سالم فراهم کنن. نکته کلیدی اینه که افراد باید از چنین برنامه‌هایی به اندازه و با ذهن باز استفاده بکنن و در صورت بروز مشکل روانی یا جنسی حتما به متخصص مراجعه بکنن. امیدوارم که از هر محتوایی در یوتیوب و هر پلتفرمی استفاده میکنید سعی بکنید با دید باز به اون نگاه بکنید و اثرات مثبتی رو برای شما به جای بگذاره. لایک و سابسکرایب یادتون نره که خیلی به من کمک میکنه تا بتونم محتواهای بهتر و عمیق‌تری برای شما عزیزان دلم تولید بکنم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.